با مقصد جلب ساکنان به فوتبال و تشویق و ترغیب طرز حیاتی سالم در جامعه بخشیده به 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با تشبث دوستداران فوتبال در خواجگی فردوسی جماعت دهات آبردان ناحیه مسچاه مسابقه فوتبال بین ساکنان از 26 ساله تا 43 ساله برگزار گردید. در این چهاربینی ورزشی که طی 5 روز جریان گرفت 18 دسته از جماعت مذکور اشتراک نموده بین هم سبقت کردند. مسابقه با اصول خاصه یعنی از روی سن و سال برگزار شد. دسته های ساکنان 34 ساله و تیم 30 ساله ها در این مسابقه مهارت بلند نشان دادند و به دور نهایی راه یافتند. در دور نهایی دسته فوتبال بازان 34 ساله جماعت مذکور مهارت بلند نشان داده تیم حریفان خود را مغلوب نمودند. مورد به ذکر است که نمود فوتبال سال سال در برابر دیگر منطقه های کشور در ناحیه مسچاه نیز رشد و رواج یافته عمومی می‌گردد. در تمام جماعت‌های ناحیه میدانچه‌های زمانوی فوتبال بنیاد شدند که در آنها ساکنان منتظم به مشق و تمرین و بازی فوتبال مشغول می‌شوند. این چهاربینی ورزشی که در سطح بلند تشکیلی جریان گرفت هواداران سرشمار فوتبال را طی 5 روز به تماشای فوتبال جلب نمود. با غالبان و جایزه‌داران و بازیگران بهترین مسابقه جام و جایزه، تحفه‌های خاطروی و مبلغ‌های پولی در فضای تنتنوی تقدیم کرده شدند.